باد نوروز وزیده است به کوه و صحرا، جامه عید بپوشند چه شاه و چه گدا. همه در عید به گلستان و صحرا بروند، من سرمست میخانه کنم رو به خدا. من نوروز 2021 به مطابق 1400 را به تمام اقوام عالم بالخصوص به مردم ایران تبریک عرض می نمایم. نوروز روز عید محبان حیدر است، در نزد عرشیان ز عیدین بهتر است. فرهنگ ما عین فرهنگ مصطفی است، در این خصوص کشور ایران رهبر است. من صمیمانه پیشا پیش رسیدن نوروز و سال نو 1400 را به همه فارسی زبانان دنیا تبریک و تهنیت عرض می کنم. جهان از باد نوروزی جوان شد، زهی زیبا که این ساعت جهان شد. شمال صبح دم مشکین نفس گشت، سوای گرم رو عنبر فشان شد. به بابت عید نوروز 1400 از طرف خود و از پاکستانی و بلوچستانی مردمان افغان مبارکباد پیش میکنم ایرانی برادران و خواران را. خستگی گذشته را فراموش کنیم، فکر را بشوییم، نور را بچشیم، دور و بر ببینیم با احساس نو و درک کنیم نوروز چقدر خوشبختی به همراه آورده. با عرض تبریک سال نو و با این دعا که خدا کند این سال نو خالی از این فساد و وبای کرونا باشد.